بسم الله الرحمن الرحیم. یا علی مدد. این قسمت از برنامه با هم اختصاص دارد به گفتگویی با دکتر فرهاد دفتری بعد از 34 سال خدمت ایشان در مؤسسه مطالعات اسماعیلی. امسال دکتر فرهاد دفتری از مناصب مدیریتی کناره گرفتند و مولانا حاضر امام ایشان را به عضویت هیئت امنای مؤسسه مطالعات اسماعیلی منصوب کردند. همچنین عنوان رئیس شاینده مؤسسه مطالعات اسماعیلی رو بیشان دادند و در مراسم بزرگداشتی که امسال با حضور شاهزاده رحیم آقا خان برگزار شد، از طرف مولانا حاضر امام بورسیه دکتری مؤسسه مطالعات اسماعیلی به نام دکتر فرهاد دفتری ثبت شد و از این پس دریافت کنندگان بورسیه دکتری بورسیه دکتری دکتر فرهاد دفتری را دریافت خواهند کرد. در خدمت شما هستیم با این گفتگو با دکتر فرهاد دفتری. امروز افتخار این رو داریم که در خدمت آقای دکتر فرهاد دفتری باشیم، صاحب نظر تراز اول مطالعات اسماعیلی در دنیای امروز ما. آقای دکتر دفتری، خیلی متشکرم که به ما وقت دادید. برای ابتدای صحبت خیلی متشکر میشم اگر مختصری درباره خانوادتون، دوران کودکیتون، پیشینه تحصیلیتون و اینی که در حوزه‌های دانشگاهی ابتدا وارد چه زمینه تحصیلی شدید برای ما بگید. خیلی ممنون. با سلام خدمت همه بینندگان گرامی فارسی زبان. راجع به سوابق خانوادگی باید بگم که در خانواده من تا 7-8 پشت از اجداد من با القاب مصوفی الممالک و به وزیر دفتر به امور دیوانی در دوره قاجار به مشغول بودن، به خصوص در زمینه امور مالی، و به همین جهت به اسم لقب شدن به وزیر دفتر و به نوع به خانوادگی ما هم به مشتخص از همین لقب. در کودکی من خب در شهر بروکسل متولد شدم در سال 1917-1938 میلادی. بعد همراه خانواده برگشتیم به ایران و خب کودکی رو خب در تهران بودم. بعد رفتم به دبستانی به نام دبستان قائم مقام که در من دروازه دولت بود، و بعد از اون رفتم به مدرسه البرز برای دوره متوسطه و سیکل اول رو در مدرسه البرز بودم که همراه شد با همون زمان بسیار ملی شدن نفت و بسیار شلوغی آن زمان در دوران دکتر مصدق، که باید اضافه کنم ایشون دکتر مصدق یه عموی پدر بزرگ من بود. بعد از سیکل اول همراه بسه خانواده و بسه پدرم که شغلی به ایشون محول شده بود در سفارت ایران در روم رفتیم به ایتالیا. یکی دو سال در روم بودم و بعد از اون اومدم به انگلستان و تحصیلات متوسطه رو در انگلستان به اتمام رسوندم و بعد در سال 1958 میلادی یا 1937 به شمسی خودمون رفتم به امریکا و حدود 14-15 سال در امریکا بودم. اول در دانشگاه امریکن در شهر واشنگتن دی سی، پایتخت امریکا، و بعدش هم به شهر برکلی رفتم در کالیفرنیا، در دانشگاه کالیفرنیا در برکلی. در مقطع دکتری شروع کردم به کار و این از سال 1342 بود و در واقع از همان زمان بود که من به عنوان یک رشته جنبی به تاریخ تشیع و اسماعیلیه تا حدودی علاقمند بودم، ولی با مقداری تحقیقات به اصطلاح اولیه علاقه من
خیلی بیشتر شد به این رشته‌ای که در اون موقع به این نسبتاً هنوز میشه گفت که جدید بود، یعنی رشته مطالعات جدید اسماعیلی شاید مثلا حدود 3 دهه بود که به پا گرفته بود، با کارهایی که مثل مرحوم ایوانوف از دهه 1930 یا 40 مثل میلادی آغاز کرده بود. این مثلا 20 سال مثل بعد از اون بود و هنوز تعداد نوشته های یعنی علمی و قابل اطمینان در این رشته خیلی کم بود، خیلی بسیار محدود بود. و من شروع کردم به طور خیلی مثلا سیستماتیک به مطالعه مثلا مقالات نسبتا بلند مدتی که مستشرقین قرن 19 از جمله سیلوستر ساسی و بقیه درباره اسماعیلیه و خلفای بسیار فاطمی نوشته بودند، که البته این آثار همگی در کتابخانه مثلا مرکزی دانشگاه کالیفرنیا در برکلی مثلا موجود بود. البته باید اشاره کنم که تحصیلات من در اون زمان در واقع در رشته اقتصاد بود و من مثلا پی‌اچ‌دی خودم رو در سال 1971 از برکلی در رشته اقتصاد کسب کردم و این موضوع به مطالعات اسماعیلی علاقه شخصی من بود که به تدریج و یعنی میتونم بگم که شدت پیدا کرد و رشته اصلیمو تحت شعاع قرار داد. بخاطر دارید که چی شد که اصلا از حوزه اقتصاد ناگهان علاقه شما جلب شد به حوزه تاریخ و مطالعات اسماعیلی؟ چند موضوع بود. یکی این که من خب در سال 1972 میلادی یا 1350 شمسی که بعد از حدود 18 سال به ایران به مراجعه کردم، در زمینه‌های اقتصاد شروع کردم به کار. یعنی تدریس میکردم هم در دانشگاه تهران هم در دانشگاه ملی اون زمان یا شهید بهشتی فعلی در رشته اقتصاد. در مثلا تز مثلا دکترای من راجع به توسعه اقتصادی و مثلا برنامه ریزی در ایران بود و من همون رو در مثلا دانشکده اقتصاد دانشگاه تهران درس میدادم و در دانشگاه ملی هم یک درس تئوریتیک در زمینه توسعه اقتصادی میدادم. خانواده مادری من یک نسبت یعنی فامیلی دارن با خانواده آقا خان به این معنی که یعنی خانواده ایشون هم مثل منصوب هستن به خانواده هدایت، از اقلاف رضا قلی خان هدایت، این مورخ و ادیب به نامی. و جد دیگر مادر من مرحوم سردار ابوالحسن خان بود که برادر آقا خان اول بود. دیگه من از بچگی مقداری سند و عکس و اینو یعنی مدارک و اسناد دیده بودم و داستان‌هایی هم بسیار شنیده بودم درباره مثلا آقا خان‌ها در هند و اینا، ولی خب یعنی معلومات علمی و مثلا درستی در این زمینه نداشتم. ولی خب اون میتونم بگم که تا حدی یک نوع انگیزه در من مثلا ایجاد کرده بود. و بعد از انقلاب در واقع بیکار بودم، ولی خب تا اون موقع حدود بیش از 20 سال در این زمینه تحقیق کرده بودم و فرصت مناسبی پیش آمد که به طور سیستماتیک و جدیتر به تحقیقاتم در این در زمینه مطالعات اسماعیلی ادامه بدم. و این در تحت چنین
به تو شرایطی بود و با آگاهی که من داشتم از اینی که تاریخ جامعی هنوز در اون زمان یا تا اون زمان درباره اسماعیلیه برشته تحریر در نیامده بود، به چیز شدم، به اصطلاح مصمم شدم که این خلا رو پر کنم و شروع کردم به انجام این کار. و یه چیزی در حدود 8 سال بیشتر در ایران و 1 سال آخرش در انگلستان مشغول نوشتن اون کتاب اول بودم که تحت عنوان اسماعیلیه یا اسماعیلیان تاریخ و عقاید آنها توسط انتشارات کمبریج در سال 1990 میلادی به چاپ رسید. این کتاب یعنی حاصل بیش از 20-25 سال تحقیق و 8 سال نگارش بود. عمده زمان نگارش این در ایران اتفاق افتاده. در ایران بر اساس یعنی استفاده از کتابخانه شخصی خودم که جمع آوری کرده بودم، خب در طول زمان یعنی تقریبا هر کتابی که بود به بسیار زبان‌های مختلف و مقالات همین رو من جمع‌آوری کرده بودم و در طول این زمان زبان عربی رو هم به طور جدی دنبال کرده بودم و سال‌های آخر با مرحوم آذرتاش آذرنوش کار کردم در زمینه عربی که واقعا استاد فرهیخته بود ایشون که اخیرا فوت کرد همین 1-2 سال اخیر. به خاطر دارید که اولین مقاله ای که در زمینه مطالعات اسماعیلی به زبان فارسی نوشتید کجا منتشر شد و چه سالی منتشر شد؟ من اتفاقا راجع به این موضوع خود فکر کردم و به فهرست انتشاراتم نگاه کردم و دیدم که اولین مقاله‌ای که من به فارسی نوشتم یه مقاله بود در زمینه مطالعات جدید اسماعیلیه که در یک مجموعه تحت عنوان کتاب آگاه در سال 1983 میلادی یا 1362 در تهران به چاپ رسید. البته این مجموعه رو من با همکاری بعضی از دوستان در تهران گردآوری کردیم و به چاپ رسید تحت عنوان کتاب آگاه که فقط همین یک مقاله من بود درباره اسماعیلیه. و قبل از اینکه این کتاب انگلیسی شما کمبریج منتشر شد، همچنان یه سلسله مقالاتی به زبان فارسی در ایران منتشر می‌کردید. بله. من برای مجله نشر دانش تعدادی مقاله نوشتم، برای مجله آینده مقاله نوشتم، به خصوص درباره زندگی و آثار ولادیمیر ایوانوف. در اصل من اولین مقاله‌ای که در این زمینه نوشتم مربوط به ایوانوف بود که در اول یا اوایل سال 1971 میلادی در مجله اسلامی کالچر در هند به چاپ رسید و اون مختصری بود در باره زندگی و فهرست انتشارات. این اولین مقاله یه که به انگلیسی چاپ شده. بله بله، در سال 1971. خب اگه بتونید یه سیری از شکلگیری در واقع ساختار این کتاب اصلیتون، کتابی که در کمبریج منتشر شد، بگید و اینی که در مراحل مختلف در واقع تألیف کتاب با چه استادانی در این زمینه مشورت کردید، از چه کسانی نظر خواستید و شکلگیری کتاب تا قبل از اینکه برسه به انتشار در کمبریج چه شکلی بود و بعد چگونه با مؤسسه مطالعات اسماعیلی آشنا شدید؟ این کتاب رو من در حدود سال 1357 به شروع کردم. فصل اولش تخصیص داشت به مروری بر
رشته مطالعات اسماعیلیه که ببینم، یعنی به هدف این بود که یک کانتکست ایجاد بشه برای این کتاب. بعد فصل دوم یه تاریخی بود، خیلی البته به طور خلاصه از تاریخ تشیع، به خصوص در یک قرن و نیم اول از زمان حضرت علی علیه السلام تا زمان امام جعفر صادق، که بعد به گروه هایی به اسم به تحت عنوان اسماعیلیه پدیدار شدن. فصل سوم تخصیص داشت به اولین اسماعیلیان، یا تاریخ اسماعیلیه از ابتدا تا هنگام ظهور خلافت فاطمی. این سه فصل که آماده شد، که حدود 3 سال 4 سال طول کشیده بود، اتمام فصل سوم درباره تاریخ یا بررسی اولین اسماعیلیان، اولین سفر من پیش آمد بعد از انقلاب به اروپا، که در سال 1985 بود، 1985 میلادی، اطراف عید بود که سفری من در اون تاریخ آمدم به لندن، و اون برای اولین بار در اون سفر آمدم به مؤسسه مطالعات اسماعیلی، مقدارم اتفاقا کار کردم در کتابخونهشون با استفاده از مجموعه نسخ یعنی خطی، و هم در این سفر بود که ملاقاتی کردم با مرحوم استاد ویلفرد مادلونگ، که متاسفانه این یک ماه اخیر با ایشون فوت کردن. در اون تاریخ استاد مادلونگ در دانشگاه آکسفورد بود. یک روز رفتم پیش ایشون در اورینتال اینستیتوت در دانشگاه آکسفورد، و البته از قبل با ایشون مکاتبه کرده بودم و ایشون آمادگی خودشون رو اعلام کرده بودن برای اینی که این فصول این کتاب همونطوری که آماده به اصطلاح میشد ایشون بخونن و اظهار نظر بکنن. این سه فصلی که آماده بود من همراه خودم آورده بودم به ایشون دادم، و بعد از مراجعت به ایران همون شاید حدود 3-4 هفته بعد ایشون با من تماس گرفت و چند چیز داشت، چند کامنت داشت، خیلی مختصر و به طور کلی تایید کرده بود اون رؤوس اصلی مطالب این چند فصل و نحوه تجزیه و تحلیلی که در این سه فصل بسیار ارائه شده بود، و این البته برای من خیلی خیلی پشتگرمی بود که همچین مهر تاییدی گرفتم از شاید بشه گفت در اون تاریخ برجسته ترین یا فرهیخته ترین استاد در این زمینه، چون مرحوم مادلونگ شاید تنها محقق اروپایی بود که در زمینه یعنی تاریخ اولیه اسلام و تمام جوامع شیعه از جمله اثنی‌عشری، اسماعیلی و زیدی، هر سه گروه یعنی مطالعات بسیار مهم و اساسی انجام داده بود. و من این همکاری خودم رو با ایشون ادامه دادم و ایشون بقیه فصول کتاب رو هم همزمان با اینی که آماده می‌شدم مرور می‌کردم، اگر کامنتی داشت یا مثلا توصیه‌هایی داشت می‌گفت، و وقتی هم که مثلا کتاب تکمیل شد ایشون پذیرفت که
یک مثل پیشگفتاری برای این کتاب بنویسه که یعنی تایید کرد واقعا محتوای کتابو. و بقیه فصول یعنی کتابم تخصیص پیدا کرد، فصل چهارش به تاریخ اسماعیلیان در دوره فاطمی، بعد که در اواسط آن دوره بود که اسماعیلیه منقسم شدن به دو شاخه، مستعلویه و به نظاریه، و به فصول پنجم و ششم کتابم تخصیص داشت به تاریخ هر یک از این دو شاخه، و فصل هفتم و آخرین فصل کتابم نگاهی بود بر تاریخ اسماعیلیان نظاری در هفت قرن اخیر بعد از سقوط علم بود، در سال 1256 میلادی یا 654 هجری تا دوره معاصر. این یه سوال نسبتاً فنی من بپرسم که به حوزه مطالعات اسماعیلی مربوط میشه و عمدتاً از دوره در واقع پیش از دوره ایوانوف و حتی در دوره معاصر هم جزو مسئله ها بوده، و اونم عدم دسترسی به منابع اولیه اسماعیلیان بوده که تا پیش از این عمدتاً تاریخ و عقاید اسماعیلیان رو دشمنانشون می نوشتند و حتی تو دوره معاصر هم به شدت زیر نفوذ آنچه که شرق شناسان بالاخره از عالم اسلام، از مسلمانان و شیعه و به طور خاص اسماعیلیه داشتند در دسترس بود. تجربه شخصی خودتون برای دسترسی به منابع اولیه موقعی که در برکلی بودید، بعدا موقعی که به ایران آمدید، با چه جور موانعی مواجه بودید؟ چون همین امروز هم این جزء مسئله هاست بالاخره که همیشه اونقدر این منابع اولیه و نسخه های خطی اصیل اسماعیلی ضرورتاً در دسترس دانشوران قرار نمیگیرند و به طور طبیعی مشکلاتی وجود میاد. تجربه خود شما چگونه بوده از در این زمینه؟ این مطلبی که الان شما بهش اشاره کردید بسیار مطلبی است مهم، و در اصل میشه گفت که دسترسی به تعداد زیادی از منابع اسماعیلیه از دهه 1930-40 میلادی به بعد بود که در واقع یک انقلابی در زمینه در این رشته از تحقیقات اسلامی به وجود آورد. و تا اون زمان اسماعیلیان تقریبا عمدتاً بر اساس منابع یا شواهدی مورد بررسی و قضاوت واقع می شدن که دشمنان آنها جمع آوری و اکثرا جعل کرده بودند. و شاید بشه گفت که مهمترین کار مرحوم ولادیمیر ایوانوف هم همین امر بود، یعنی جمع آوری و ارائه این منابع یعنی اولیه خود اسماعیلیان بود که مقدار زیادی خودش با این منابع کار کرد و خیلی هم به طور سخاوتمندانه این منابعی رو که ایشون برای کتابخونه انجمن اسماعیلی در شهر بمبی که در سال 1946 تأسیس یافته بود جمع آوری کرده بود، اینا رو به طور رایگان با وجود اشکالاتی که در اون زمان وجود داشت برای مثلا تهیه رونویس یا کپی این منابع خطی، اینها رو در اختیار دیگر محققان از جمله هانری کوربن و پال کراس و اینا به قرار میداد. و همزمان با کارهای ایوانوف هم سه تن از اسماعیلیان شاخه مستعلوی از جمله زاهد علی، آصف فیضی و حسین همدانی هم که مجموعه های مهمی از این نسخ خطی در اختیارشون بود، این نسخ رو برای فعالیت های علمی در اختیار محققین قرار میدادن. و مجموعه این کارا
راه‌های جدیدی رو واقعا ایجاد کرد، باز کرد برای پیشبرد مطالعات اسماعیلی. خود من هم اون زمانی که در مثلا برکلی بودم و بعد در ایران بیشتر به منابع اسماعیلی که منتشر شده بودن و به چاپ رسیده بودند یعنی دسترسی داشتم، ولی با آشنایی با مؤسسه مطالعات اسماعیلی دسترسی پیدا کردم به منابع یعنی خطی که در مجموعه این مؤسسه وجود داشت و یک سال آخری که روی کتاب اولم کار میکردم با استفاده از این نسخ خطی بعضی از نکات کتابو اجبارا عوض کردم، یعنی کاملا یعنی دیدگاه های یعنی خیلی جدید به من میداد، به خصوص متون فارسی که توسط مؤلفین اسماعیلی نزاری در ادوار مختلف به اصطلاح تألیف شده بودن. ولی خب هنوز به طور کلی میشه گفت که دسترسی به این نسخ خطی از اشکالات عمده هست که مثلا محققینی که در این رشته مایه به کار هستن با آن روبرو هستن. حالا بعد از کمی به دوره معاصر برگردیم، الان بعد از بیش از 3 دهه که شما در مؤسسه مطالعات اسماعیلی خدمت کردید در مناصب مختلف، از جمله این که رئیس بخش پژوهش و انتشارات مؤسسه بودید، ریاست مؤسسه رو به عهده داشتید، امروز کارهای مدیریتیتون کمتر شده و اخیراً مولانا حضرت‌امام شما رو منصوب کردن به عضویت هیئت امنای مؤسسه و اولین رئیس ممتاز مؤسسه شدید. تجربه شما در این کار در این مؤسسه و همکاریتون با جماعت اسماعیلی در سراسر جهان تا امروز چگونه بوده و از نگاه شما چه نقاط برجسته و مهمی در این نهادها و این جماعت وجود داره از حیث تجربه شخصی شما؟ خب این چندین سوال هست در یک سوال. اول از همه من باید بگم که من الان در طی 34 سالی که با این مؤسسه به انهای مختلف همکاری داشتم، یک پروسه آموزش هم برای خود من در واقع بوده و من اطلاعاتم اضافه شده در طول این زمان و از لحاظ تجزیه و تحلیل خیلی پخته تر شدم. یعنی در واقع نمیخوام بگم خام بودم، پخته شدم، سوختم، ولی یک فرایند آموزشی هم واقعا برای من بوده، به خصوص با دسترسی به مثلا منابع خطی که در اینجا وجود داره در این مجموعه ما که شامل بیش از 3000 جلد از این متون هست به زبانهای فارسی، عربی و زبانهای بسیار گوناگون شبه قاره هند. موضوعی که برای من خیلی جالب بوده در ارتباط با کار کردن با این مؤسسه و جماعت، این وحدت کلمه است از یک دیدی که واقعا در این جماعت وجود داره، یعنی وابستگی که افراد این کمیونیته، افراد این جماعت به جماعت خودشون دارن و همکاری که یعنی انجام میدن با آغوش باز و این خب خیلی آموزنده هست برای من که ببینیم واقعا یه گروهی که به استثنای مثلا دوره فاطمی در داخل یعنی دولت فاطمی و در
دوره علم بود در داخل مثلا دولت نظاریه، اسماعیلیان همیشه به عنوان اقلیت مذهبی بودن و به همین جهت هم اکثرا در اکثر اوقات از تاریخشون به مورد ستم و آزار قرار گرفتن و به قصه های زیادی درباره تعالیم و تکالیف این جماعت ساخته و پرداخته شده و به جریان گذاشته شده، هم در محیط‌های اسلامی و هم در محیط‌های اروپایی، یعنی از دو سمت، چون بالاخره اسماعیلیان در شام در جنگ‌های صلیبی هم بودن و به صلیبیون طی دو قرن با اسماعیلیا تماس داشتن بدون اینی که آگاه باشن که اینا یک جماعت شیعه مسلمان هستن. و به همین جهت بود که شروع کردن به افسانه مثل پردازی خود درباره اینا. حالا ما تمام این عواملی که جمع میزنیم خب قاعدتا باید مثلا روبرو بشیم امروز با یه جماعت مثلا پریشون بیحال میدونید مریض روانی، ولی خب در عمل ببینیم که درست برعکس، میبینیم که علارغم خب این گذشته و این یعنی وضعی که این جماعت شاهدش بوده، امروز یک جماعت برجسته، متحول، امروزی، متمدن و خیلی با هدف مشخص به زندگیشون به عنوان یک جماعت شیعه مسلمون ادامه میدن و در اصل یک مثلا مدلی میتونن باشن برای خیلی از دیگر جوامع اسلامی که متاسفانه هنوز به حالت عقب افتادگی و افسردگی و پریشانی وقتشون رو دارن به باد میدن و منابعشون هم دارن به باد میدن و به جای اینکه از این منابع استفاده بکنن برای آموزش و بهبود وضع خودشون به کارهای دست میزنن که هیچ منفعتی برای افراد جوامع یعنی خودشون به بار بسیار نمیاره. اینی که من خیلی خیلی واقعا تحت تاثیر قرار گرفتم، باید بگم به طور خلاصه از موقعیت این جماعت و رهبری این جماعت، رهبری خیلی فرهیخته و واقعا پیشرو این جماعت که با زمان اومده جلو. این خیلی مهمه که ما همیشه به متوجه باشیم در چه زمان و مکانی داریم زندگی میکنیم و افکارمون مربوط باشه به زمانی که در اون داریم زندگی میکنیم و افکاری باشه که مورد قبول واقع بشه به آسانی و مورد احترام همسایه هامون هم واقع بشه. و من این نکات رو در جماعت اسماعیلی میبینم که به همین جهت از نظر من میتونم بگم که اسماعیلی عمدتاً به خاطر رهبری خیلی فرهیخته‌ای که داشتن امروز جماعت خیلی خوشبخت مسلمان شیعه هستن، برخلاف متاسفانه خیلی دیگر از جوامع مسلمانی که در سطح جهان هستن. خب به عنوان سوال آخر من میخوام برگردم به موضوع علمی در واقع که به حوزه کار مؤسسه مطالعات اسماعیلی هم مربوط میشه. شما چشمانداز آینده مطالعات اسماعیلی رو چطور میبینید و از نظر شما مطالعات اسماعیلی در
دو سه دهه آینده بیشتر در چه زمینه‌هایی باید متمرکز باشه؟ چه خلأهایی وجود داره که احساس می‌کنید باید پر بشه؟ ببین در زمینه تاریخ اسماعیلیه در این 20 سال اخیر پیشرفت خیلی انجام گرفته و ما امروز به طور کلی یعنی رؤوس کلی تاریخ این جماعت رو یعنی شناسایی کردیم. یکی دو مطلب هنوز بسیار باقی مونده و اون یکی بسیار مربوط میشه به بعضی از تعالیم اسماعیلیه و ارتباط این تعالیم با مثلا فلسفه نو افلاطونی که چی واقعا باعث شد که این مثلا فلسفه نو افلاطونی که در سرزمین های ایرانی رواج داشت داعیان اسماعیلی را هم تحت تاثیر قرار بده، این چی بود این عوامل؟ اینو ما هنوز دقیقا نمیدونیم. یعنی البته میدونیم که داعیان یعنی اسماعیلی که واقعا به عنوان متکلم تعلیم یافته بودن هیچ وقت خودشونو جزو گروه فلاسفه به حساب نمی آوردن، ولی از فلسفه نو افلاطونی و دیگر سنت های فلسفی استفاده می کردن برای اینی که جذابیت کار خودشونو، جذابیت دعوت اسماعیلی رو بیشتر بکنن برای مثلا گروه های الیت و تحصیل کرده یعنی جامعه. این یکی. ولی نکته دیگری که خیلی لازم هست برای تکمیل اطلاعات ما درباره تاریخ اسماعیلی، تواریخ محلی هستن. مثلا تاریخ اسماعیلی در ایران، تاریخ اسماعیلی در سوریه، اسماعیلی در آسیای مرکزی، در هند. و این کار باید خود اسماعیلیان که به لهجه ها و زبان های این مناطق آشنایی دارن باید انجام بدن. این یک کاری است که خیلی کم شده تا به حال و با تکمیل این کار هست که ما وقت یک تصویر خیلی جامع‌تر و کاملتری به دست خواهیم آورد درباره تاریخ این اسماعیلیان در دنیا و در بعضی مناطق خاصی که اینا خب طی بعضی قرن‌ها زندگی کردن دیگه. و نکته سومی که من فکر می‌کنم به وجود بیاد شرکت خود محققین اسماعیلی هست در تحقیق و تجزیه و تحلیل تاریخ و عقاید جوامع خودشون، که این کار کم و بیش تا اندازه شروع شده ولی من فکر میکنم که در آینده شدت پیدا کنه. خیلی ممنونم. دست شما درد نکنه. خیلی متشکرم از اینکه افتخار دادید به ما. خیلی ممنون. موفق باشید. خیلی ممنون.
سپاسگزاریم از همگی شما که امروز به همراه ما بودید در این برنامه و در خصوص با دکتر فرهاد دفتری. امید دیدار شما در برنامه‌های آینده. یا علی مدد.